آزمی واسم کبه از تو گفت روستا، ایشون یه مدتی در روستا زندگی میکرد. جدی میگم، سرپرستی تعدادی از گوسفندا رو به عهده داشت. یه روز رفتم دیدمش، گفتم آقای مقدم انقدر تو با این گوسفندا سر و کله میزنی، اینا روی تو تأثیری نذاشتن؟ گفت نه مشخص تأثیر میکنه. شما حسن ریوندی رو نمیشناسین. خیلی آدم خوشبین و از اونایی هستش که نیمه پر لیوان همیشه میبینه. از میوه خوردن براتون بگم، شما وقتی یه هلو بهش میدی میخوره، وقتی میرسه به هستش میگه آخ جون توش گردو هم گذاشته. پرتقال برداشته بود میزد به دیوار. گفتم این چه کاری میکنی؟ گفت میخوام خونی بشه، پرتقال خونی بخورم. کجایی؟ خیلی عجیب. به من میگه که یکی از فامیلامون 28 ساله که بیکاره، اگه 2 سال دیگه بیکار باشه بازنشسته میشه. خیلی جالبه. اصلا ریوندی درباره تیمارستان صحبت کرد. خب چند وقتی هم خودش اونجا بوده، البته نمیدونم حالا رفته بازدید اجرا کنه اینها. یه بار رئیس بیمارستان اومد، اینم تو خط 3 نفرشون وایساده. به نفر اول رئیس بیمارستان گفت دو تا چند تا میشه؟ گفت صندلی. گفت ای همینجا باش خوب میشی. به بعدی گفت 3 تا چند تا میشه؟ گفت اتوبوس. گفت نه تو خوب نشدی. به حسن ریوندی که رسید گفت 4 تا چند تا میشه؟ گفت 16 تا. گفت باری کلا کجا فهمیدی؟ گفت صندلی تقسیم بر اتوبوس میشه 16. همتون توجه کنید، این علامت مخصوص ژامبون مرغ. من احترام بذار. شما میدونی حسن ریوندی معلمه؟ نمیدونستین؟ معلم آموزش پرورشه. خدا وکیلی دارم خدمتتون میگم. یه بار بچه‌ها رو جمع کرد و بهشون حساب کتاب یاد بده. بهشون گفتش، این جدی میگم ها، بهشون گفتش که یکی از بچه‌ها گفت بچه‌ها من یه سوال دارم. گفتم بفرمایید. اگر ما 10 تا سیب داشته باشیم، 9 تاشو من بخورم، چند تا باقی میمونه؟ پسر دستش بلند گفت بدبخت سیب نخورده، اما یکی دیگه‌ش هم بخور دیگه. حتما. معلم گفت آقای مقدم وقتی که بچه بود از یک نارسایی ذهنی رنج می‌برد. نه معلولیت ذهنی نبود، یک نوع جهش ژنتیکی بود. منتها عوضی که به جلو جهش کنه به عقب جهش کرده بود. بیچاره کرده بود این معلمشو. معلمش اومد بهش گفت پسرم سوال ساده است، اسب سفید رستم مال کی بود، چه رنگی بود؟ آقا اجازه مال زورو بود، مشکی بود. بابای معلم در احمد چه خبر اینجا؟ بیا نه کی بیشتر از من برات میمیره، کی مثل من به دام تو اسیره، تو حریم عاشقی تو برام میام. احساسو ببین عزیزان، برات میمیرم براش ببینی برام بمیری، حرفا یعنی چی؟ کسی که میگه من برای تو میمیرم دروغگویی بیش نیست. صداقت ده حقیقت رو کسی میگه که برای تو زندگی میکنه. نگی بمیرم حرفا یعنی چی؟ تو زندگی میکنه. آغوش تا به غیر من به روی هیچکی وار نکن، تخمه چشا منو از این آرامشو دلخوشیم جدا نکن. من برای با تو بودن پر عشق و خواهشم، واسه بودن کنار تو بگو به هر کجا پر میکشم. منو تو آغوشت بگیر، منو تو آغوشت بگیر، گرفتم دیگه. آغوش تو کثافته، بوسیدنت برای من مثل لبای مگس.
واسین میدونین چرا حسن ریمندی تصمیم گرفت دیگه سایه نخونه؟ مهربون تو منو به آتیش میکشه. واقعا برای من دست بزنید. من یه رازی میخوام خدمتتون من بگم. تشکر کنم از آقای قناد عزیز، صدا بردار خوبمون که در این استان بی‌نظیر هست. گفتم قناد، تعجبی که در ایران هیچ قنادی قند نمیفروشه و هیچ عطاری عطر نمیفروشه و هیچ قهوه خونه قهوه نمیده، فقط چای میده.